دوستان دقت بکنین، الان دیگه جای دیگه عوض کردیم. ببینید اگر اینترنت ضعیف باشه مربوط به شما، دیگه بازم تصویر ممکنه خراب باشه یا که در هر صورت صدا ممکنه ضعیف باشه. بچه ها ببینین، ما صفحه فعالیت صفحه 6 رو باز بکنین، کتابتون اگه دارین صفحه 6 رو کتابتون. اولیش ما گفتیم منفی 14 در اومد که شد منفی 2، یعنی سمت چپ داری میخونیم، میبره سمت چپی، عدد سمت چپش. بعدی بچه ها رو صفره، رو صفره. ما هنوز رو تابلو چیزی ننوشتیم بچه ها، اصلا تابلو هیچی ننوشتیم. خب پس بعدیش رو صفره. بچه ها کی میتونه صفر بر اساس مخرج 2 بنویسه؟ یعنی بنویسیم چی؟ بچه ها صفر یه بار دیگه میتونه چی بنویسیم؟ اولی خوب بچه ها شد منفی 14، منفی 14. بعدی صفره. حالا صفر اگه بر اساس مخرج 2 بیاریم چی میشه؟ گفتیم که صفحه 6، بچه ها صفحه 6. آفرین، صفر دوم. بسیار خوب. پس صفر دوم هست. خب بچه ها سومیش کی میتونه بگه چنده؟ عدد رو چنده؟ بچه ها داریم میبره سمت چپ میخونیم، سومیش چه عددی نشون میده؟ سه دوم. بسیار خوب، بسیار خوب. یا به جای سه دوم میتونیم چه بنویسیم؟ یک و یک دوم. این هم میتونیم بنویسیم. خب بچه ها بعدی، حالا بذار ما وایس با یکتون بدم. آقای مثلن آقای، حالا آقای افتخاری یه وایس بهت بدم. سلام آقای آذر، درست میگم؟ خب سلام، یه لحظه آقا، یه لحظه تو صدا با هم قاطی نشه. خب آقای افتخاری صدا می داری آقا؟ خب آقا، میور سمت راستی سه تا عددش رفت، حالا سه دوم رفت. خب آخرین عدد نگاه کن چه عددی نشون میده؟ سمت چپی آخرین عددش. آفرین، 9 دوم. مثبت یا منفی؟ آفرین، چون سمت راسته. خب بعدیش هم بگو، میبره سمت راستیش سمت چپ، میبره سمت راستی آخرین عدد سمت چپ. آفرین، منفی 3 سوم که، یا منفی 1. چرا؟ چون هر وادی 3 قسمتی شده، درسته؟ خب بیم سی بعدیش، دومیش بهم بگو. بله دومیش. آفرین آفرین، منفی 2 سوم یا مثبت؟ آفرین، چون دست راسته. خب سومیش هم بهم بگو. آفرین، مثبت 4 سوم. و آخریش؟ بسیار عالی، بسیار عالی، آفرین. خب آقای افتخاری، شماره 2 هم میخوای خودت حل بکنی. شماره 2 نگاه کن آقا، هر میوری که مشخص کرده هر عددی نشون داده قرینش هم نشون داده. خب قرینش یعنی علامتش عوض میشه. مثلا فرض کن مثبت 3 چه منفی 3، منفی 2 سوم میشه مثبت 2 سوم. حالا میبره سمت چپ بگو ببینم چه عددی مشخص میکنه. اول سمت چپیش، عدد سمت چپی بگو، متعاملش بعد میشه. آفرین، که قرینش میشه چی؟ 1 دوم. بسیار عالی. خب میبره سمت راستش هم بگو. سمت راستش عدد سمت چپ چه نشون میده؟
آفرین، مثبت یا منفی؟ بسیار عالی. خب پس اون طرفش دیگه حتما و مثبت نشون بده، یعنی خرینش نشون بده، یک و یک دوم نشون بده. بسیار عالی. خب بیا پوینتر، پوینتر میبره پوینتریش سمت چپ باز. گفته چی نشون بدین؟ دو سوم نشون بدین، قرینش هم بکنین. خب اینجا ما باید از صفر بشماریم، خب دو واحد بیم سمت چپ اون میبره مشخص کنیم، از همون نقطه دو واحد بریم سمت راست اونو مشخص کنیم، یعنی حدود یک مشخص کرده، یعنی دو سوم خوش با فلش نشون داده منفی دو سوم، شما از صفر دو واحد برین اون طرف مشخص میکنه. خب به همون ترتیب میبره سمت راستش هم که نگاه بکنین، اون قرمز رو نگاه بکنین، قرمز عدد 4 سوم نشون میده، درسته؟ یا یک و آفرین، یک و یک سوم. پس قرینش که به اون طرف از صفر شروع کنین، به اندازه همون برین عقب، یعنی 4 واحد برین عقب تا منفی 4 سوم برش نشون بده. بسیار خوب. خب حالا شماره 3 نگاه بکنین، گفته به این ترتیب میتوانید قرینه همه کسرا یا که با آنها آشنا شده اید بنویسید. خب قرینه صفر چی میشه آقا؟ آفرین. بچه‌ها تنها عددی که قرینش با خودش برابره همون صفره. صفر تنها عددی که قرینش با خودش برابره. و این نکته جالب بچه‌ها، تنها عددی که معکوس نداره، معکوس یعنی چی؟ یعنی جای صورت مخرج عوضو، تنها عددی که معکوس نداره بچه‌ها همون صفره، یعنی ما برای هر عددی میتونیم معکوس درست کنیم الا صفر. صفر تنها عددی که معکوس نداره، به همین خاطر اگه معکوسش بسازیم مخرجش صفر میشه، تعریف نشده است. خب حالا گفته قرینه 2 و 1 پنجم چی میشه؟ حالا افتخاری چند میشه؟ بسیار عالی، بسیار عالی. بعد قرینه منهای 1 و 9 دهم؟ بسیار عالی. قرینه 1 صدام؟ بسیار عالی، بسیار عالی. خوش، یک سوم مثبته، قرینش میشه منفی. خب بچه شماره 4 گفتم مخلوط، عددهای کسر مخلوط بکن، عددهای مخلوط هم کسر بکن. خب دیگه شما مخرج کسرتونه در او عدد ثابت و کوک که 3 باشه مثلا ضرب میکنین، با اون صورت جمع میکنین، 4 ستا 12 با 1 میشه 13، 13 4 مخرج هم تکرار میکنیم واسون باشه. مثلا منفی 7 پنجم میخوایم به مخلوط تبدیل بکنیم، میگیم در هفته چند تا 5 تاست؟ یکی، درسته؟ چند تا میمونه؟ دو تا، پس میشه 1 و 2 پنجم، علامتش هم سر جای خوش منفیه. حالا آقای افتخاری 14 سوم بگو ببینم. آفرین، مثبت 4 و 2 سوم یا منفی 2 و 1 سوم به صورت کسر چی میشه؟ منفی 2 و 1 سوم به صورت کسر، خودش مخلوط ها. آفرین، منفی 7 سوم. بسیار عالی، بدیم به یه دوست دیگه. خیلی خوبه، دست درد نکنه. آقای آذر، خب صدای منو داری آقا؟ محمد رضا صدای منو داری؟ سلام. مرسی، مرسی. چطوری؟ خوبی؟ آقا من این سوال دارم به شما، صفحه قبل که درد ندادیم چجوری رفتیم صفحه 6؟ آقا صفحه قبل مگه چی بوده؟ صفحه قبلش، صفحه قبلش ما هم اکسلنش رو کار کردیم، ما چیز خاصی نداشتم. هم اکسلنش رو کار کردیم، ما چیز خاصی نداشتم، چون تو اعداد تو اعداد سوال چی بود؟ اصلا هیچی نفهمیدم از اینا که گفتیم. خب ما اعداد 3 که جمع و تفریق بیشتر نبود که، فقط سوال 4 فهمیدم. کدوم سوال 4؟ سوال 4 فهمیدم. یک دو سه چی؟ نه، اینا رو نفهمیدم. چرا نفهمیدیم؟ چی خاصی نبود که دیروز ما اینو گفتیم که؟ آره من حواسم نبود، اصلا هیچ نفهمیدم. برام سوال شده بود که چرا صفحه قبل دست ندادی؟ نمیگفتی. خب این رسیدم. الان منظورت همین صفحه 6 میگی؟ آره آره. خب الان صفحه 6 کدومش منظور؟ شماره 1 مثلا الان چند چه نفهمیدی؟ شماره 1 مثلا، خب مثلا شماره 1 تو نگاه بکن، الان شماره 1 میبره سمت چپی نگاه بکن آقا. خب اگه الان کتاب جلوته؟ بله.
خب الان هر واحدی میبره سمت چپی نگاه کنه، هر واحد چند قسمته؟ دو قسمت. آفرین. پس مخرج میذاری دو، درسته؟ خب مخرج دو. حالا هر عددی میخوای در نظر بگیر، مثلا اون منهای دو که فلش بالا زده قرمز رنگ. خب میتونی چه بنویسی؟ از صفر بشمار برو تو اون منهای دو برسی. چند واحد رفتی؟ چهار. آفرین. صورتش میشه چهار. مخرج هم خوب باید دو بذاری دیگه. طرف منفی هم قرار گرفته. منفی چهار دوم. طرف منفی هم قرار گرفته دیگه. چون سمت چپ صفره. سمت چپ صفر میشه منفی چهار دوم. خود صفر رو کن خوب میشه صفر دوم. عدد بعدیش هم باز مخرج دو میذاری. از صفر بشمار بینا. از صفر بشمار تا اون فلش خوب برسی. چند واحده؟ میشه صفر دوم دیگه درست؟ نه سومیش میگم با سومیش دومی صفر دومه سومیش از صفر بشمار سلام مقام من نفهمم سومی آقا از سمت چپ سومی از سمت چپ آفرین آره مخرجت که دوه آها حالا ببین از صفر چند واحد رفته تا او رسیده میشه مصد سه دوم تموم شد دیگه سمت راست سه دوم چطور پس میگیم اونو فهمید من؟ من نفهمیدم من فقط برام سوال شده بود که در صفحه قبل درس نداده بودی همینجا برام سوال بود نه نکن آقا اونا که اعداد صحیح جمع تفریق اعداد صحیح سه به اضافه پنج هشت سه منهای پنج منفی دو نمونه هاشن خواهد ترکیبی کار کردیم چیزی خاصی؟ برام توضیح دارید فهمیدم چیز خاصی که اونجا آقا نداشتیم خب الان نگاه کن ما شماره 5 رو میخواییم 5 نگاه کن 5 گفته نقطه هایی را که روی محور مشخص شده چه عدد هایی را نمایش میدهد دقت بکنین از این عدد ها کدوم صحیح کدوم غیر صحیح آقا وقتی میگه کدوم صحیحه باید عددش روند باشه مثل 0 مثل 1 مثل 2 مثل 3 منفی 3 اینا بهش میگن صحیح حالا اونه که غیر صحیحه خود دیگه روند نیستن مثل سه دوام مثل یک دوام مثل پنج دوام درسته؟ خب حالا رو میبر نگاه بکن اونه که فلج داده آخرین عدد سمت چپ اگه بشماریش منفی هفت چهارمه درسته؟ هر واحدی چهار قسمتیه خب پس آخرین عدد سمت چپت منفی هفت چهارمه این یه عدد صحیحه؟ نه خب بعدیش منفی پنج چهارم یعنی صورت مخرج یکی باشه دیگه درسته؟ نه صورت مخرج یکی باشه باید صورتش بر مخرجش بخش پذیر باشه مثلا 6 دوام و او 3 آه مثلا 6 دوام باشه که بر 3 بخش پذیر باشه آفرین یعنی طوری بود که روند در بیا دقیقا روند و روند در بیا مثلا جوابش مثلا 4 خالی در بیا 3 خالی در بیا 0 در بیا 2 در بیا منفی 2 در بیا این بهش بگیر خب این عددهای صحیحش آقا حالا عددهای غیر صحیحش اونی که کسری بود دیگه ران نشه درسته؟ آه که برای هم برخوزی نیستن آفرین مثلا منفی هفت چهارم منفی پنج چهارم منفی دو سوم اینا ران نیستن دیگه میشه غیر صحیح خب شماره ششتون آقا گفته نقطه های مشخص شده روی میور چه کسرهای نشان میداد؟ آیا این سه کسر مساویان نتیجه را به صورت تساوی کسرها بنویسید؟ بچه این دقیقا نگاه بکنین فلش قرمز رنگتون رو نگاه بکنین فلش قرمز رنگ اولا هر واحدی دو قسمتیه درسته؟ هر واحدی دو قسمتیه اولی میشه سه دوم آفرین سه دوم خب حالا این سه دوم تون رو نگاه بکنین میخواییم دو تا کسر مساویش بسازیم بچه ها دقت بکنین کلن بچه هم نگاه کنین میخواییم دو تا کسر مساویش بسازیم ایست دوم تونه هم صورتش هم مخرجش ضرب در دو کنین خب میشه چی؟ 6 چهارم درسته؟ خب باز مجدداً صورت مخرج تونه ضرب در سه کنین میشه چی؟ آه بر دو بخش پذیر میشه آفرین یعنی میخواییم بگیم که اگر ما یک کسری داشته باشیم صورت و مخرج چه ضرب در دو کنیم با او کسری کو مساوی میشه ضرب در سه کنیم با او کسری کو مساوی میشه ضرب در 4 کنیم مساوی میشه یه لحظه نگاه کنیم به تخته بزنم برای تو این مثال بزنم
خب بچه ها دقت بکنید، مثلا ما داریم فرض کن 5-2 کار علامت هم نداریم، حالا مثبت منفی. حالا اگر میخواییم کسر و مساویش بسازیم، اینو ضرب در 2 بکنیم، این هم ضرب در 2 کنیم، میشه 10-4. این 10-4 هم یه کسریه که بچه ها مساوی با 5-2. چرا؟ چون دوتاش به 2 ساده کنیم، 2 به دست میاد. خب باز همینطور این ضرب در 3 کنیم، این هم ضرب در 3 کنیم، بالا میشه 15، پایین میشه 6. 15-6 من بازم بچه باز هم با دوم 5-2 برابره. ضرب در 4ش کنین اصلا، بیا این ضرب در 4، این هم ضرب در 4. خب چی میشه اون وقت؟ 5-4 = 20، 4-2 = 8. بچه 28 من باز ساده کنین، همون 5-2 در میام. یعنی میخواد بگه که اگه ما یه کسری داشته باشیم، صورت و مخرج اون کسره در هر عددی دلخواه خودمون ضرب کنیم، در اون صورت با کسر اولی میتونه مساوی باشه. فقط بچه‌ها یه نکته مهمی باید رعایت کنیم که اگر ما صورت مخرج در هر عددی ضرب میکنیم، ضرب کنیم اشکال نداره، ولی در صفر نمیتونیم ضربش کنیم. حالا یه دانش آموز زرنگ یا خود آقای آزخ بهم بگو چرا نمیتونیم در صفر ضربش کنیم؟ چون اگر که در صفر ضرب بشه همون صفر بشه دیگه. نه صفر نمیشه، نه صفر نمیشه. آقا بچه ها میگن داخل تابلو نور هست، نمیتونه درست ببینه. خب نوشتیم آقا 5-2، 10-4، 15-6، 28. خب سوال ما اینه که ما میتونم صورت و مخرجم در هر عدد دلخواه ضرب کنم، یک کسی مساوی با او تولید میشه، اما نمیتونم صورت و مخرجم در صفر ضرب کنم. دلیلش چیه؟ چون اگه که در صفر ضرب خودش میشه دیگه. در صفر ضرب کنیم خودش نمیشه. میدونی چرا خودش نمیشه؟ چرا؟ به خاطر که شما اگه ضرب در صفر کنید، صورت رو صفر میشه، مخرج هم صفر میشه. صورت صفر میشه، مخرج هم صفر میشه. خب وقتی صورت صفر باشه، مخرج هم صفر باشه، ما گفتیم که قبلا رو تو گفتیم مخرج نمیتونه صفر باشه، چون مخرج صفر رو میده مشکل درست میکنه به این خاطر. یعنی مثلا ما داشتیم صفر پایین هم داشتیم صفر، صفر صفر هم بیمعنیه، چون بیمعنیه ما نمیتونیم یه عدد خاصی هاش تولید کنیم به این خاطر. حالا فهمیدیم؟ واسه اینش در صفر زبش کن دیگه درسته. به خاطر همین میتونه بگیم آقا ما هر کسی داشته باشیم، مثلا بچه داریم فرض کن 7-5، این 7-5 رو نگاه بکنیم، نوشتم 7-5. حالا اگر ما بخوام یک کسر مساوی تولید کنم، صورت مخرج چه در هر عدد دلم بخواب از ضرب کنم، منتها صورت مخرج در یه عدد نه در دو عدد. مثلا صورت چه در یه عدد ضرب کنم مخرج چند در یه عدد؟ نه صورت چه در دو ضرب کنم مخرج من در دو ضرب کنم به صورت. مثلا میخوام در سه ضرب کنم چه 21، اینا در سه ضرب کنم چه 15. ببین دو تاش در یه عدد ضرب کردم، نه من صورت چه در یه عدد ضرب کنم مخرج چند در یه عدد. به خاطر همین چون اینجا میتونم بگم بر سه ساده میشه 7، بر سه میشه 5، همون 7-5 رو من به دست بیارم. اگر اون صورت چه بیام در یه عدد ضرب کنم، مخرج چه در یه عدد ضرب کنم، در اون صورت اون عدد قبلی که 7-5 رو به دست نمیاد. اینو دقت کنید. برای اینش که دیگه خیلی زایی است، تو مثلا میزنی دو ضرب تقسیم بر دوش میکنی، انگار ده نوشتی میخوای تقسیم بر دوش کنی. دقیقا نمیتونه. خب آیا تقرار کشیدی؟ بذار تا یکی از سیدتون بیارم. ممنون، خسته نباشی. آقای برازنی، آقای برازنی ببینم. من دیگه بایست مقاعد کنم دیگه، درسته؟ آقای برازنی سلام. سلام، چطوری؟ خوبی؟ بذار رو میکروفون بزنم آقا. خب آقای برازنی، آقا شماره یک، شماره هفت میخوایم حل بکنیم، دقت بکن. شماره هفت مقدار ایکس رو به دست بیارین، مقدار ایکس رو به دست بیارین. گفته منفی 3/7 مساوی با خط کسری 12 که آفرین آفرین آفرین، بسیار خوب. خب بعدی گفته منفی 4 چیشو مساوی با خط کسری بالا ایکس پایین 15.
Usta kanun dilerseniz buyurun. Usta kanun denemesini bir yaptığımız zaman چند؟ 13 نه نگاه کن آقا همه تو نگاه بکنین بذار راحل شو بگو بهتون خب ما اینطوری می‌نویسیمش همه ببینین الان تصویر تو کوچه واضح هست یا موقعی که لامپ روشن بود بهتر اونو بود؟ موقعی که لامپ روشن بود بهتر نبود آقا؟ الان بهتره یا قبلش بابا بگین الان بهتره خیلی خوب باش آقا نگاه بکنی الان ما اینو دارم منفی 4 6 مساوی با خط کسری بالا یه منفی داری x پایینم داریم 15 خب بچه ها دقت بکنید اولا اینکه هم اینجا منفی داریم هم اینجا منفی داریم خب هر وقت سمت چپ و راست میتونین علامت مثل هم داشتین میتونین حذفش کنین یعنی دقیقاً علامت هاتون رو میتونین وردارین به شرطی که دو تا علامت مثل هم حالا اگه مثل هم نبوچه خب ما دیگه نبرمیداریمش ولی اگه مثل هم برمیداریمش خب چیکار بکنم بچا میگم ایکس رو کو به دست بیاریم خب می‌نویسیم ایکس مساوی با خط کسری بچا این دو تایی که معلومه نگاه کنین این دو تایی که معلومه رو رو به هم در هم ضربش کنین تو صورت بذارینش منتو ضربش نمی کنم چرا؟ چون میخواد سادهش کنم اون عددی که بچه ها روبرو به ایکس نگاش کنین 6 6 بذارین تو مخرج خب حالا بیا سادهش کنین 4 میتونین با 6 به 2 ساده کنین 15 با 6 میتونین به 3 ساده کنین میام به 2 ساده میکنم میگم آقا این میشه 3 این میشه 2 باز مجددن 3 و 15 میتونین به 3 ساده کنین بچه ها تو ریاضی تا اونجا که امکان داره باید سادهش کنین ای به 3 میشه 1 ای به 3 میشه چند 5 نهایتا میشه 10 بچه اینجا جی ایکس رو باید 10 بذاریم یه وارده تکرار بکنیم خب بچه این 4 و این 15 در هم ضرب میکنیم تو صورت بذاریم یه عددی رو رو به ایکس قرار گرفته که 6 اینو بذاریم تو مخرج حالا این 6 میتونیم با 15 ساده کنیم میتونیم به 4 هم ساده کنیم میام دوتاش به 2 ساده میکنم اینجا به 2 ساده کنم میشه 3 به 2 میشه 2 بعد این 3 میتونم به 15 ساده کنم به 3 میشه 1 به 15 میشه 5 نهایتا 2 و 5 تو هم ضرب کنیم میشه 10 بذار بچه ها یه مثال دیگه برای تو بزنم نگاه کنیم مثلا داریم 20 x مساوی با مثلا فرض کن 5 مثلا 8 گفته مقدار x رو به دست بیاریم بچه هم 20 مخرج x اینجا 8 اینجا 5 پس چی میخواییم به دست بیاریم بچه ها چی بریم ما مجهول الان این x مجهوله پس x رو بخواییم به دست بیاریم چی میشه میشه مساوی با خط کسری او دوتا عددی که رو رو به همه تو هم ضرب میشه میام صورت 20 ضرب در 5 8 میام مخرج حالا بچه ها این 8 به 5 که ساده نمیشه 8 باید به 20 ساده بشه هر دو هم به چند به 4 میتونه ساده بشه ای به 4 میشه 2 ای به 4 میشه 5 نهایتا ضرب 5 5 تا 25 تا یه 2 هم مخرج بیاد میشه 25 دوم حالا اگه خواستیم تقسیم شم کنیم میشه 2 تا 12 و نیم 12 و نیم جواب میشه ولی خب نکنین هم اشکال نداره یعنی 25 دوم هم میتونه به عنوان جواب باشه خب اگه کسی سوال داره سوال کنه بذار آقای برازجانی میگو میکروفونمون رفت بله آقای برازجانی استاد ببخشید بله میدونم خب الان فهمیدی آقای برازجانی بله آقای خب من پاس کردم بله پاپری خودت آقای پاپری بله خب الان آقای پاپری هم
دقیقا باز بکنم میکروفون شه. بله آقای پاپری. آقا من از تو بیدم بکنم این سوال دارم توضیح. چی آقا یه بار دیگه؟ یه بار دیگه سوال دارم توضیح بدیم. بالایی؟ خب. آقای پاپری نگاه که آقا این دقیقا مال کلاس چندومته؟ ششومته. خب ششوم اینو داشتین، یعنی حتما اینو داشتین، فقط x رو نداشتینه، یعنی جای x رو مربع میذاشته ولی الان ما میگیم x. خب ببین آقا، مثلا من میخوام این مثال رو بزنم برات. این مثال داریم مثلا ده، اینجا میگیم مثلا فرض کن 15 مساوی با، اینجا میگیم آقا مربع با قول خود کلاس پنجمی یا ششمی، اینجا نمیگیم آقا مثلا فرض کن 12. خب حالا ما میخوایم چه مربع عدد بذاریم. بچا این مربع همون x تونه اینجا. خب چطوری این مربع رو پیدا کنیم؟ خوب دقت بکن. اگه قرار مربع رو پیدا بکنیم به این صورت میگیم آقا مربع مساوی با خط کسری. حالا چه مربع ما میگیم x بذار. چه فرقی میکنه؟ راحت‌تر خب، کوچیک‌تر خب. حالا اگه ما بخوام x رو دست بیارم، این 12 رو نگاه بکن با این 10. دو تا عددی که ضربه داری رو به همه. این دو تا را به صورت ضرب ببینید صورت میشه، همیشه صورت، یعنی اون دو تا عددی که ضربه داری رو به همه و دو تاش معلومه، بذار تو صورت به صورت ضربی بذارش. 12 ضرب در 10 اون عددی که رو به x بذارش تو مخرج. حالا بیا این کسری کو صادقه. خب به نظرت 12 و 15 هر دو میتونیم به 3 صادقش کنیم، حتی 10 و 15 میتونیم به 5 صادق کنیم. حالا هر کموش که مد نظر خودت انجام بده، بیام این دو تا به 5 صادق کنم، به 5 آقا میشه 3، به 5 میشه 2، درسته؟ حالا باز این 3 به 3 میشه 1، این میشه 4، نهایتا در هم ضربش کنیم میشه چند آقا؟ 8. آفرین. پس جواب میشه چند؟ 8. الان فهمیدیش؟ بله. خب این x هم. خب حالا اگه دیگه سوالی داری سوال بکن تا بریم سی بعدی. خب حالا آقای پاپری دقیقاً میخوایم سوال یک پایین کار در کلاس حل بکنیم. کار در کلاس خودت بخوای حل بکنی یا کار در کلاس. گفته کسرهای زیر را تا حد امکان ساده کنیم، درسته؟ خب اولی نوشته چی؟ 108 ششم، درسته؟ خب آقای پاپری دو تاش میتونه به 6 ساده بابو یا نه؟ خب دو تاش به 6 میتونه ساده بابو. حالا اگرم نفهمیدی که دو تاش به 6ه، تو بیا اول دو تاش به 2 ساده کن، بعد باز دو تاش میاد به 3 ساده بمون، یعنی حساب کن بر 6 ساده بابو، یعنی تو دو بار بخوای تقسیم کنی. یه زمانی هست که ما درجا تشخیص میدیم که بر 6 دو تاش بخش بزیره، یه زمانی هم نه تشخیص نمیدیم، میگیم مثلا به یه عدد 2 سادهش بکنیم، آخرا نگاه میکنیم تا به 3 ساده بایده، یعنی هم به 2 هم به 3 میریم. ولی اگر ما تشخیص بدیم که یه دفعه مثلا به 6ه خیلی بهتره. حالا آقای پاپری از کجا ما میتونم تشخیص بدیم که دو تاش به 6ه؟ میتونی بگی؟ حالا مثلا عدد بخش و برای اولا خانون اتفار میمیزم عدد بخش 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 دو تا شکل کنارشون بازه، اون شکل کنار مخصوصی بازه. بسیار عالی. خب به سه چی؟ به سه؟ به سه هم میتونه باشه دیگه نه؟ بله، به سه همشه. قانون سه چیه؟ بهم بگو. قانون سه اما صورت با هم نمی کنی، اگر تقسیم بخش داشتید به سه هست. بله، خب یک و هشت میشه نو، بر سه بخش بزیره، شیش هم بر سه بخش بزیره، درسته؟ پس چون دو تا عدد هم به دو بخش بزیره هم به سه، یه دفعه بر شیش بخش بزیره، این هم راشه. خب خیلی راحت الان میگیم سادهش بکنیم، میگیم 108 به 6 تقسیم کنیم میشه 18، 6 هم به 6 ساده کنیم میشه 1 و جواب میشه 18، یک میشه 18، منفی 18، منفی 18. بله که دیگه یک هم تأثیری نداره، میتونیم یک برداریم. خب آقای پاپری 66 42 این چی؟ آقا این
به 6 میشه، بالا به 6 میشه 11، پایین میشه چند؟ 7. درسته؟ بله. خب بعدیش 90 126. هم خب 90 136. هم 126. هم آقا 90 به 9 بخش پذیره دیگه، نه؟ چرا؟ 90 خودش به 9 بخش پذیر نی؟ بله. چرا؟ چون جمع ارقامش به 9 بخش پذیره دیگه، 9 به اضافه 0 میشه 9 بر 3 بخش پذیره. الان 126 هم رقمهاشو جمع کنی میشه 9 دیگه، نه؟ بله. باز به 9 بخش پذیره. پس 90 به 9 میتونی بگیم 10. 126 هم به 9 میتونه تقسیم بشه، میشه چند؟ میشه 14. درسته؟ خب بعد 14 به دست میاد که اگه باز مجدداً به 2 ساده شو کنیم، بازشون به 2 ساده میشه دیگه، میشه 5 7 میشه 5 هفتم. آفرین، منفی 5 7. خب حالا شماره 2 نگاه بکن آقای پاپری، گفته عقربه چه عددی را، عقربه چه عددی را نشان میدهد؟ بنویسید. اولی سمت چپ، سمت چپ دو واحد و دو، یعنی دو نیم. درسته؟ بله، همون دو نیم. دو نیم، پس دو نیم مثبت هم. درسته؟ بله. آفرین. خب دومیشی؟ دومیم یعنی کنن چی میشه؟ یک کنیم، من چون یک کنیم؟ خب پنج تا پنج تا رفته ها، نگاه کن، پنج تا نه، یکی یکی رفته تو چه سمت نه. چپی یکی یکی، نگاه کن، یکی یکی رفته بود، ولی اینجا پنج تا پنج تا داره میره. اما پنج تا چون که بسطه سم دو تکمتیه، خب میشه پنج تا هم یک، نه نگاه کن آقا، پنج تا قسم... پنج تا منفی چند؟ من پنج و یک دوم، یعنی پنج و نیم. ها؟ بله. خب فکر نمی کنی اشتباه هست؟ چون اگه صفر تا پنج، پنج واحد رفته، درسته؟ حالا صفر تا او پنج کنم، پنج واحد رفته. خب گفتی چه، پنج دوم یا پنج و نیم؟ پنج و نیم یا پنج و نیم. بله آفرین، منفی پنج و نیم. درسته؟ همون دارم، منفی پنج. منفی داره بخاطر سمت چپ. بله. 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 خب بعدش چی؟ منفی ده. آفرین. خب چهارمی؟ بعدش آقا چهارمی چند؟ پنجاه تا پنجاه تا میره وسطشون پنج قسمتی میشه منفی صد. منفی صد. آفرین. بسیار خوب. خب حالا شماره 3 گفته بکنم که محور عددهای زیر از کوچک و بزرگ و از چپ به راست مرتب کن. نگاه بکنم کدومش میتونه کوچکتر باشه، کدومش بزرگتر باشه. آقا صفر کوچکتر از همه؟ نه، چون ما عدد منفی داریم. وقتی عدد منفی داشتیم، صفر از عدد منفی بزرگتره. نه، منفی 150 کوچکتر از منفی 1 دومه، درسته؟ بله. خب یعنی اول منفی 150، بعد منفی 1 دوم، بعد 0، بعد 1 دهم، 150. آفرین باشم. آفرین آفرین، بسیار خوب. خب آقای پاپری ممنون، دست درد کنه، بریم سراغ یه دوست دوتون. خب آقای غلامی بنیامین، اگه صدای منو داری؟ یه بالا بینام آقای غلامی.
بنیامین صدای ما نداری آقا؟ آقای غلامی صدای ما نداری؟ اجازه نمیده. چی اجازه نمیده؟ آقای غلامی چی اجازه نمیده؟ مگه میکروفونت فعال نی؟ آذر چی میگی؟ بذار باز کنم. بله آقای آذر چی میگی؟ بهش میگی بگی آقا میخواستم بهت بگم این به نیوان چکی دخول رو بگم آنم بیار بعد آقای بنیامین بلامیزاده بالای کنار لینک اسکایلوم این قفل هست بزن به قفله نوشته مجوزها به میکروفون و دوربین اجازه بده. خب همینه دیگه، آفرین. بعد اونو بیای باز بکنی آقا تا اجازه بهت بده بتونی باز بکنی. درای اسمیار دوربین و صدا و میکروفون. من دوربین رو مسدود کردم. خلاصه. از طرف مو که بسته نی. درسته؟ آقای آذر، یعنی از طرف مو بسته هست؟ ببینو آقای پولادی چه میگه؟ آقای پولادی صدای منو داری آقا؟ آقای پولادی، امیر حسین پولادی، بچه دقت بکنید ما صفحه 7 شماره 4 داریم حل میکنیم. گفته در جای خالی علامت مناسب کوچکتری بزرگتری مساوی قرار بدیم. خب بچه گفتیم 5 اونجا گفته 25 صدا 5 25 صدا بچه 25 صدا با کسری نوشتم. خب برای راحتی کارمون بچه ها اگر بخواییم بفهمیم کموش بزرگتره کموش کوچکتره چند تا راه داریم. یه راه اینه که بیایم یه دوتی در هم ضرب کنیم بالا بنویسیمش، یه تا در هم ضرب کنیم اینجا بنویسیمش. خب حالا ببینیم
این دو عددی که ما بالا نوشتیم، یکیش 300 نوشتیم، یکیش 325 نوشتیم. خب چرا کدومش بزرگتره؟ معلومه که بزرگتره. وقتی این بزرگتره یعنی این کسر کو بزرگتره. یعنی این کسر کو از این کسر کو بزرگتره. پس بنابراین علامتو به سمت اینطوری می‌ذاریم. ای راش. یه را دیگه نگاه بکنین. باز از 35 تکرار می‌کنم. 25 رو بچو به 25 جوری ساده کنیم. میشه 1 میشه 4. پس میشه 1/4. حالا باز ضربش کنین اینجا دیگه راحت تره. 4 3 تا میشه 12 تا. 5 یکی میشه 5 تا. 12 از 5 باز بیشتره، یعنی این کسر کو بزرگتره. پس بنابراین میتونیم راحت اینو انجام بدیم. برای بعدی مثلا گفته چی؟ گفته منفی 1/7 منفی 1/7 دایره منفی 11/5. خب بچه ها میتونیم منفی ها رو بردارین. همین الان بیا منفی ها کلان بردارین، ساده کنین، اصلا ضرب کنین میشه 5، ضرب کنین میشه 77. خب بچه ها حالا منفی تون رو بذارید، تکرار کنین، چون دوتاش منفی داشت دیگه، اینو اینو در نظر بگیرین. خب بچه ها کدومش بزرگتره؟ الان شما نگاه بکنید این بزرگتره یا این بزرگتره؟ این بزرگتره بچه ها، منفی 5 بزرگتر از منای 77. پس بنابراین از لحاظ منفی دارم میگم، دقت بکنید بچه ها، از لحاظ منفی دارم میگم، اگه مثبت بود 11/5 بزرگتر بود، ولی الان چون منفی داره اون یکی بزرگتره. خب آقای چکید و خون، بله نیما، نیما صدای منو داری آقا؟ بله. خب نیما این حالا بگو اینو چی میشه؟ 3/6 منفی نیم منفی، 3/6 منفی نیم منفی، 3/6 منفی نیم منفی، بله مساویه، آفرین. چون 3/6 بچه ها صادق کنین میشه 1/2، 1/2 همون نیمه، منفی نیم اون طرف، خب منفی نیم با هم چی هن؟ مساویه، آفرین. خب اینم از ای. خب بچه ها بعدیش دیگه چیز خاصی نداره. شماره 5 که نگاه بکنین نوشته هر یک از عددها را در جدول زیر در جای خودش قرار بدین و جدول کامل بکنین. خب بچه ها نگاه بکنین دیگه، مثلا تو بین عددل کو نگاه میکنین کدومش کوچکتر از منای 3 مثلا، خب کدومش بین منای 2 و مثلا منفی 3، کدومش بین منای 1 و منای 2، کدومش بین منای 1 و 0. بچه ها ایده خیلی آسونه، خودتون تو خونه حتما این کار رو انجام بدین. اگر دیدین مشکل پیدا کردین جلسه بعد حل میکنیم، وگرنه خیلی آسون هست، چیز خاصی هم توش نمیبینیم ما. خب بچه ها ببینین ما در صفحه 9، چون صفحه 8 هم چیز خاصی نداره، صفحه 9 نگاه بکنین، صفحه 9 شماره 2 تون رو نگاه کنین، شماره 2، صفحه 9 شماره 2 سمت چپ چی نوشته براتون؟ میخونیمش و مینویسیمش. نوشته منفی 2/3 مساوی با منفی 2 تقسیم بر 3، بعد نوشته مساوی با یه منفی 2 تقسیم بر 3، بعد نوشته منفی خط کسری 2/3. خب بچه این چی میخواه بگه؟ خب
خب نیما منظور این چیه؟ این سوال بود چی میخواه بگه؟ این سوال منظورش چیه؟ میتونی بگی؟ خب نیما ببین منظور ای آقا ما میگو که اگر منفی یا اصلا هر علامتی جلو خط کسری باشه یا صورت باشه یا مخرج باشه هیچ فرقی نمیکنه. یعنی شما منفیتون رو میتونید صورت بذارین، میتونید پاک کنین مخرج بذارین، میتونید پاک کنین جلو خط کسری بذارین، هیچ فرقی نمیکنه. ببین الان این منفی دو سوم دقیقاً با ای برابر آویدن. یعنی میخواد بگه که منفی چه جلو خط کسری باشه، چه صورت خط کسری باشه، چه مخرج خط کسری باشه، هیچ فرقی نمیکنه. این سابقه میخواد اینو بگه. یعنی بقیش همینطوره. یعنی فرض کن مثلا ما بنویسم آقا منفی 5 سوم، بعد این منفی کو جلو خط کسری، بعد بگیم آقا منفی 5 روی 3، بعد بگیم 5 روی منفی 3، این ستا یکیه، هیچ فرقی نمیکنه. یعنی میخواد اینطوری بگه، بگه که آقا این منفی که شما اینجا میبینینش به جلو خط کسریه، میتونه بیاد صورت خط کسری قرار بگیره، میتونه بره مخرج خط کسری قرار بگیره، هیچ فرقی نمیکنه. فهمیدی؟ خب اینم از ای که چیز خاصی ما نمیبینم داخلش. اما بشه شماره 4 تو تمرین شماره 4 تو نگاه بکنین. تمرین شماره 4. خب اول شماره 1 تو رو حل بکنین. 1 خب چون 2 و 3 دیگه چیز خاصی نداره. شماره 1 تو رو حل بکنین. آیا میتونن گفت هر عدد صحیح و هر عدد طبیعی یک عدد گویاست؟ آیا میتونن گفت هر عدد صحیح و هر عدد طبیعی یک عدد گویاست؟ بله. بله. چرا؟ چون میتونیم یه مخرج یک بشو بدیم، هم صورتش هم مخرجش میشه جزء اعداد صحیح. پس دلیلش بله هست. بله جوابش هست. دلیلش اینه که شما میتونید مخرجتون رو یک بگیرید. همین. چون میتونیم مخرج اون رو یک بگیریم، صورت مخرج میشه جزء عدد صحیح، پس میشه یه عدد گویا. خب اما شماره 4 تون رو نگاه بکنین. تمرین شماره 4. تمرین شماره 4 یه خط کسری که بخوایم سادهش کنیم. ما اینجا می‌نویسیم یکیشه، بقیش هم عین همین ساده می‌کنیم. خب اولی گفته آقا منفی 8 ضرب در منفی 18، منفی 8 ضرب در منفی 18 مخرج همه چه ها چیه؟ مخرج 12 ضرب در 16. خب بچه خوب دقت بکنیم به این سوال. این کسری که بخواییم سادهش کنیم، خب تو صورت بچه ها دو تا علامت داریم، دو تا منفی داریم، بینش هم خود ضربه. یادتون به علامت ضرب بیفته، گفتیم تو ضرب اگه دوتاش مثل همه میشه مثبت، اگر نه مثل همه میشه منفی. پس الان صورت میشه مثبت، مخرج خود مثبته. پس بچه ها دیگه میتونیم اصلا کلا مثبت رو برداریم. یعنی چون صورت شده مثبت، مخرج هم مثبته، میتونیم مثبتونو برداریم. حالا بچه ها بیایم پس این منفی ها رو کلا بزنیم کنار چون همش میشه مثبت. بیایم پر این پرانتز ها کلا برداریم. بیا پس یکی شد 8، یکی شد 18 12 16. حالا بچه‌ها اینو بیایم ساده کنیم. چطوری سادهش کنیم؟ بچه‌ها هر طوری دلتون بخواد ساده کنیم. مثلا میتونم 8 تا 16 به 8 سادهش کنم. میتونم 8 تا 12 به 4 سادهش کنم. میتونم 18 و 16 به 2 سادهش کنم. هر طوری دوست داشتم. خب دلم میخواد مثلا اینو به 8 ساده کنم بشه 1، این بشه 2. دلم میخواد اینو به 6 ساده کنم بشه 2، این بشه 3. دیگه هیچ سادی انجام نمیگیره. صورت تو صورت ضرب کنیم، مخرج در مخرج ضرب کنیم، میشه چند آقا؟ 3 4. خب بچه ها بقیش هم همینطوره دیگه. یعنی ایرام بقیش هم بله دیگه کلا میتونیم بقیش هم همینطور ساده بکنیم. یعنی چیز خاصی ما داخلش نمیبینیم دیگه که مثلا مشکل داشته. خب جمع و تفریق عبارت گویم که جلسه قبلی ما همطور گفتیمش، فقط الان فعالیت کار در کلاس داره که بخوایم حل بکنیم. چیز خاصی هم داخلش فعلاً ما که نمیبینم. حالا از خودتون نظرخواهی بکنم در مورد این سوال کو، چون قرار نظرخواهی بکنیم اینا.
خب نیما سال یک آقا صفحه ده داریم حل میکنیم، صفحه ده شماره یک سمت چپ گفته با توجه به درس سال گذشته برای هر یک از اینا اعداد صحیح ها، این همون اعداد صحیح که ما قبلا داشتیم. خب اینا میخوایم یه جمع براشو بنویسیم، یه جمع براشو بنویسیم. خوش مثلا اولی چند واحد اومده؟ از صفر، از صفر سه واحد اومده، میشه مثبت سه. به اضافه یه بار چند واحد برگشته؟ منفی 5. آفرین، 5 واحد منفی برگشته. خب آخرها رو چه عددی میاد؟ رو منفی 2، درسته؟ منفی 2. خب بری بعدی که نگاه بکنیم، از صفر اومده تا منفی 2، بعد همزمان 1، 2، 3 بادم برگشته، یعنی میشه منفی 2 به اضافه منفی 3 بسایی با منفی 5. خب حالا با توجه به ای، با توجه به سوال شماره 1 میگه آقا شماره 2 حل بکن. خب شماره 2 کسریه، یعنی میخواد بگه که آقا کسرها هیچ فرقی با اعداد صحیح نداره، یعنی شما میتونید این همون باش برخورد بکنید. الان شماره مثلا یک ما شماره همون 2 قسمت سمت چپ میبری در نظر بگیریم. خب گفته اول عدد متناظرش رو بنویس، ببینید چه عددی داره. خب شما نگاه بکنین هر واحد تو چند قسمتی آقا؟ 2 قسمتی، درسته؟ 2 قسمت، پس مخرج تو میشه 2. حالا فلش قرمز رنگ چند واحد رو تیک کرده؟ 1، 2، 3 سه واحد رو تیک کرده، میشه 3 دوم. یا او سمت راستیش یا همون میبر سمت چپ، سمت راستیش خب چند واحد اومده سمت چپ؟ 1، 2، 3 واحد اومده سمت چپ، میشه منفی 3 دوم. آفرین. یا مثلا بگیم میبر سمت راستی، سمت راستی هر واحد چند قسمتی شده آقا؟ آفرین، پس مخرج چون میشه 3. حالا فلش سمت چپ بشمارینش، 1، 2، 3، 4 4 واحد رفته، میشه منفی 4، منفی 4 سوم. اون یکی چند واحد رفته؟ 1، 2، 3، 4 اون هم میشه منفی 4 سوم. بچه دوتاش یکیه، درسته که از یه جای شروع نواویده، ولی خب به اندازه یه همون مقدار کو عقب اومده، یعنی اولیش که سمت چپ بود منفی 4 سوم نشون میده، بعدی هم منفی 4 سوم نشون میده. خب بچه دوتای پایینی هم خود دیگه این هم او رفتار میکنید شما. خب نیما صداتی لحظه خط بکنم، اینو کسی هم بخواد بیاد احسن بر نیما دست درد نکنه. بچه تا همینجا داشته باشیم، تا شماره 3 داشته باشیم، بخشم انشالله برای جلسه بعدتون، تا ما یه حضور غیبی هم بعد انجام بدیم. نرین نرین از کلاس نرین تا حضور غیبی اون انجام بدیم.
شما ببینید مجاز یا غیر مجاز، اگر میکروفونتون غیر مجاز مجاز شما رفت کرد یا نه؟ الان سب که من دیگه برده بود که بیسا سهار خواهیش میکنم خدا حافظ شما خدا نگاه هنوز ضبطش نکردی، هنوز داره میرسانی هنش میبینید؟